با سلام به شما از هر کجا که برنامه‌های فارسی صدای آمریکا رو دنبال می‌کنید. من سارا دهقان هستم و در این چهارشنبه شب از استودیو 50 صدای آمریکا برگی دیگر از مجله شب آهنگ را همراه با شما بیننده عزیز ورق میزنم. امشب گزارش‌های متنوعی براتون در نظر گرفتیم. همونطور که دیشب بهتون قول دادم موزیک ویدیوی یک گروه مشهور راک آمریکایی که برای ندا و در حمایت از جنبش آزادیخواه مردم ایران تهیه شده را براتون پخش میکنم. ولی پیش از هر چیز مثل هر شب شب آهنگ رو با حرف اول آغاز میکنم. چهارمین قطعنامه تحریمی علیه جمهوری اسلامی ایران از شورای امنیت سازمان ملل صادر شد. از 15 کشور عضو شورا 12 کشور به قطعنامه رأی موافق دادند. ترکیه و برزیل از جمله کشورهایی بودند که رأی مخالف دادند و لبنان هم رأی ممتنع داد. پیشنویس اولیه قطعنامه توسط آمریکا تهیه شده بود، اما با مخالفت کشورهایی چون روسیه و چین روبرو شد. ماها دیپلماسی سرانجام منجر به صدور قطعنامه‌ای شد که برای چندمین بار از جمهوری اسلامی می‌خواهد غنی‌سازی را تعلیق کرده و به تعهدات بین‌المللی خود عمل کند. همکارم گیتا آریان در استودیو با ماست تا جزئیات این خبر رو برامون بگه. گیتا بهت سلام میکنم، خیلی ممنون که امشب اومدی شب آهنگ. خوش منم. سلام سارا جان، متشکرم. خب گیتا، مثل اینکه پرزیدنت اوباما با محمود عباس رهبر تشکیلات خودگردان فلسطینی ها دیدار داشته و در عین حال صحبت شده راجع به این قطعنامه تحریمی علیه جمهوری اسلامی، درسته؟ درسته، همینطوره. این فرصت رو پرزیدنت اوباما پیدا کرد و در مورد تصویب شدن این قطعنامه که به قطعنامه 1929 اکنون شناخته میشه صحبت کرد. پرزیدنت اوباما از تلاش‌های آمریکا طی پیش از برنامه گفتگوی تلفنی داشتم با مانا نیستانی که بسیاری از شما با آثار و کاریکاتوراش آشنا هستید. مانا تا به حال 3 کتاب منتشر کرده که هر 3 در ایران تحت عنوان ماجراهای آقای کا انتشار یافتند. مانا در حال حاضر مقیم مالزی است و آثارش رو در رادیو زمانه و مردمک چاپ میکنه. از مانا نیستانی در مورد تازه ترین مجموعهش به نام درگیرها که با الهام از ریاست جمهوری در ایران خلق کرده پرسیدم. نگاه میکنیم. خب در اینجا نگاهی داریم به موزیک ویدیو من ندا هستم از گروه Airborne Toxic Event. ببینیم چطور عذاب در اومده. نگاه میکنیم. قشنگ و عاشقونه نوشتم با دو چشماش منو کرده دیوونه. خدا چرا عاشق شدم من دیگه از دست این دل به شب آروم ندارم. چشمای نازش میشینه تو نگاهم، شبا وقتی میخوابم میبینم تو
براش نامه نوشتم قشنگ و عاشقانه، نوشتم با دو چشماش منو کرده دیوانه. براش نامه نوشتم قشنگ و عاشقانه، نوشتم با دو چشماش منو کرده دیوانه. خدا چرا عاشق شدم من دیگه از دست این دل، یه شب آروم ندارم. وای چرا تو این زمونه شدم قربونی غم، اسیر روزگارم. روزا چشمای نازش میشینه رو کتابم، شبا وقتی میخوابم میبینمش تو خوابم. واسش نامه نوشتم قشنگ و عاشقونه، نوشتم با دو چشما منو کردی دیوونه. چرا عاشق شدم من دیگه از دست این دل، یه شب آروم ندارم. وای چرا تو این زمونه شدم قربونی غم، اسیر روزگارم. رو پله های سنگی میشینم با تو بیدار، چشم به نور مهتاب، سرم رو سنگی دیوار. میشینه خواب سنگین روی پلکای خستم، میاد خورشید بازم من هنوز اونجا نشستم. خدا چرا عاشق شدم من دیگه از دست این دل، یه شب آروم ندارم. وای چرا تو این زمونه شدم قربونی غم، اسیر روزگارم. روزا چشمای نازش میشینه رو کتابم، شبا وقتی میخوابم میبینمش تو خوابم. واسش نامه نوشتم قشنگ و عاشقونه، نوشتم با دو چشما منو کردی دیوونه. شدم